سلام، امید که جور و سلامت و سر حال باشید. در این بخش از برنامه ما با مارجین و پدینگ و تاخیر CSS یاد میگیریم که چی مفاهیم های دارد. در قدم نخست اینجا یک دیف تعریف میکنیم با کلاس کارت و داخل دیف یک h2 تعریف میکنیم کارت باشد مثلا، یا بیاین با فارسی بنویسیم کارت کارت و بعد از آن یک پی تعریف میکنیم لوریم یا هر چیز دیگه باشد. حالا اینجا استایل ما رو انتخاب میکنیم. استایل داخل استایل کارتمان را تعریف میکنیم و قوس‌آباز و یک مارجین میتیم. مارجین چیست؟ مارجین یعنی فاصله بیرونی المان، یعنی فاصله کارت از چیزهای دیگر. یک مارجین می نویسیم مارجین مثلا 15 پکسل ضخامتش باشه. اینجا دیدیم که مارجین گرفت از این بغل و از این بغل. دیگر پدینگ چیست؟ پدینگ یعنی فاصله داخلی، یعنی فاصله متن از لبه کارت. می نویسیم پدینگ 15 پکسل باشه. از دیدیم که از اینجا به اینجا آمد. یک بگراند کالر میتیم بهش، بگراند کالر مثلا فول باشه اینجا، و بعد یک بوردر اضافه میکنیم این 2 پکسل سولید مثلا بلک. بوردر رادیوس که لبه های را گرد میکنه. می نویسیم بوردر رادیوس مثلا 10 پکسل. این بخش دیسپلی را توضیح میتیم. دیسپلی چیکار میکند؟ دیسپلی مشخص میکند المان چطور در صفحه دیده شود. مثلا یک دیف تعریف میکنیم با کلاس همان بلاک باشد. در داخل دیف یک لوریم تعریف میکنیم، لوریم لوریم خطای که خود ویز کد برای ما تولید میکند. در اینجا استایل تعریف میکنیم و اینجا بلاک تعریف میکنیم و قوس‌آباز بسته. دیگر اینجا اولین کاری که میکنیم دیسپلی بلاک تعریف میکنیم. دیسپلی بلاک باشد یک بگراند کالر مثلا لایت بلو باشد تعریف میکنیم و دیگر یک پدینگ بهش اضافه میکنیم 5 پکسل باشد مثلا، یا نه 10 پکسل، و یک مارجین 5 پکسل و از طرف چپ 0 پکسل باشد. طرف چپ و راست 0 پکسل باشد. حالا میبینید هر دیف خط خودش را اشغال کرده و از بالا و پایین فاصله دارد. خب بریم به بخش انلاین چی کار میکند؟ انلاین یعنی کنار متن در یک المان های دیگر قرار میگیرد و عرض کامل نمیگیرد. مثلا یک مثال تعریف میکنیم تگسپن باشد با کلاس انلاین. اینجا هم انلاین می نویسیم لاین یک کپی و این انلاین 2 باشد. اینجا هم بریم سراغ استایلی. کلاس ما را انتخاب میکنیم یک نقطه و انلاین بازو بسته. اولین کاری که میکنیم دیسپلی انلاین باید باشه.
یک بک‌گراند کالر بهش اضافه میکنیم، مثلا آبی باشد. یک کالر اضافه میکنیم، خطشان رنگشان تغییر میده، واید باشد. مثلا یک پدینگ اضافه میکنیم، چپ و راست فاصله یا بردار شود، مثلا 2 پیکسل، 5 پیکسل، 5 پیکسل. و یک مارجین بهش اضافه میکنیم، این که 2 پیکسل باشد. حالا دیدین که تمام عرض صفحه را نگرفت، یعنی دو خط، دو اسمن کنار هم در یک خط قرار گرفتن، اما عرض کامل نگرفتن. خب بریم سراغ پوزیشن چیست؟ ما میتونیم موقعیت ها را نظر به هدف خود تعیین کنیم که کجا همون هدف ما باشد، یا همون کارت، یا هر چیزی دیگه. بریم سراغ مثالش بریم. یک دف ایجاد کنیم با کلاس ریلیتیو باکس همینطور باشد. بریم سراغ استایل دهیمون. کلاس ریلیتیو باکس انتخاب میکنیم و قوس‌ها باز و بسته. اولین کار که میکنیم پوزیشن تعریف میکنیم، مثلا ریلیتیو باشد، تاپش 10 پیکسل باشد، تاپش یعنی از طرف بالا 10 پیکسل باشد، لفتش هم 10 پیکسل باشد از طرف چپ، بک‌گراندش هم مثلا سیاه باشد و یک پدینگ اضافه میکنیم بهش 10 پیکسل. حالا دیدیم که یک خط سیاه آمد اینجا، تعریف کردیم نظر به ریلیتیو تابش مثلا 10 پیکسل باشه، لفتش هم مثلا با 10 پیکسل. پدینگ بیاین یک ویت هیت هم بدیم، عرض و درازی. یک ویت 100 پیکسل باشد، مثلا هیت هم 100 پیکسل باشد. حالا دیدیم که اینطور یک شکل درست شد. دیدیم که این دف نسبت به محل اصلی خودش 10 پیکسل پایان، 10 پیکسل بالا و 10 پیکسل به طرف چپ رفته، یعنی به طرف چپ شده. بریم به بخش دومش که عبارت از ابسولوت می باشه. ابسولوت چی کار میکنه؟ یعنی المان دقیقا نسبت به پدر خیش، یعنی نسبت یک دف کلی داریم داخل همین دف، یک دف دیگه ایجاد میکنیم، این دف پدرش گفته میشه. همچنین این را پرنت نامگذاری میکنیم، با کلاس پرنت میشود. پرنت و داخل همین دف یک دف دیگه ایجاد میکنیم، کلاس ابسولوت باکس. حالا داخل همین هم یک ابسولوت تعریف میکنیم. بریم سراغ استایل ما. حالا این رو پاک میکنیم، تگ پرنت تعریف میکنیم، پرنت باز و بسته. همچنین اولین کار که میکنیم پوزیشن می نویسیم و ابسولوت باشن، اینجا خودش
نامگذاری میکنه بر ما، پیشنهاد میده پوزیشن ابسولوت باشد، ببخشید پوزیشن ریلیتیو باشد، نظر به پدرش حرکت کنه، ریلیتیو باشد، پرنت بگراوند، بگراوند کلر میتیم بهش، مثلا براون باشد، جگری نسبتا. دیگر یک هید میتیم، هید عرض نه ارتفاع میتیم بهش، 100 پیکسل باشد مثلا. یک مارجین تاپ میتیم، مارجین تاپ 10 پیکسل باشد مثلا. فاصله از بالا به پایین فاصله بگیرد نگذره. دیگر میریم سراغ کلاس دومیمون، عبارت از ابسولوت باکس میبشه. ابسولوت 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 باکس تعریف کردیم. باز وابسته اینجا پوزیشن ابسولوت میگیریم که نظر به پرند یا پدرش حرکت کنه. پوزیشن ابسولوت تاپش مثلا 10 پیکسل باشه، طرف بالا تاپش 10 پیکسل باشه، لفتش هم 10 پیکسل باشد، لفتش هم 10 پیکسل باشد. یک بک‌گراند کالر بهش اضافه میکنیم، مثلا لایت بلو باشد، لایت بلو آبی آسمانی. و یک پادینگ بهش اضافه میکنیم، پادینگ 10 پیکسل باشد. حالا دیدیم میبینید که ابسولوت دقیقا از بالا با چپ پدرش اندازه گیری شد. یک پوزیشن دیگر هم داره به نام استیکی یاد میکنم. استیکی چی کار میکنه؟ همین هیدر وقتی که اسکرول میکنه بیا پایین میایم، همین هیدر تا از اسکرول ما میآید یعنی پایین میآید. حالا مثلا کار میکنیم دیو پاک میکنیم، یک هیدر تعریف میکنیم، هیدر تعریف میکنیم. اینجا استیکی نام میمانیم، استیکی. حالا اینجا یک سکشن تعریف میکنیم، سکشن داخل سکشن یک پی تعریف میکنیم، مثلا لوریم خطر خود ویس کود تولید میکنه. تعریف میکند، همین را کپی میکنیم، 3 دانه میسازیم. حالا میریم به استایل دهیمون بودی، یک بودی تعریف میکنیم. بودی همون صفحه کل صفحه یک رنگ آمیز استایل میدهیم. بودی مثلا بودی باشد مثلا مارجین 0 باشد، 0 باشد. فوند فیملی مثلا این خط باشد، فوند فیملیش. و اینجا هیدر ما را تعریف میکنیم، هیدر باشد مثلا اولین کار که میکنیم پوزیشن تعریف میکنیم و استیکی تاپش 0 باید باشد، 0 یعنی از طرف بالا. بک‌گراند کالر بهش اضافه میکنیم، سیاه باشد. یک کالر خطش معلوم شود وایت تعریف میکنیم. یک پادینگ بهش اضافه میکنیم 10 پیکسل
باشد 10 پکسل باشد. یک فونت سایز اندازه سایزش 20 پکسل باشد و تکست آنلاین بهش اضافه میکنیم. بعدا میخونیم که خط وسط میاره. تکست آنلاین سنتر وسط بیاید و همچون یک ایندکس زید ایندکس که بعدا میخونیم مفاهیم بعدیموز ایندکس مثلا 100 باشد 100 باشد. حالا سکشن ما را تعریف میکنیم. سکشن آستا باز وابسته یک هید میتیم که اسکرول ایجاد کنه بهش ارتفاع میتیم مثلا 2 پکسل باشه. حالا اسکرول ایجاد کنیم یک بقم کالر بهش اضافه میکنیم. خب یا تنها ارتفاع بهش اضافه میکنیم کافی است. حالا میبینیم نتیجهش را مثلا پادینگ هم به این اضافه میکنیم که step راست 10 پکسل اضافه بگیریم 10 پکسل در دومیش یک 10 پکسل دیگه هم از طرف چپ راست باز اضافه میکنم. مثلا صفحه ما را کلام کنیم میبینید حالا ما اسکرول کرده بریم و این هیدر ما پایین آمده میره هر چقدر هم اسکرول کنیم پس همونطور بالا برویم هم قدم ما میآید. بریم به بخش دیگه ما که شامل هید ویت و اوورفلو می شود. هید ویت یعنی عرض و ارتفاع اندازه المان را تعیین میکنه و اگر محتوا زیاد شد با اوورفلو و میتوانیم اوورفلو بدیم و اسکرول بگیریم که اسکرول کنن مثل همین. حالا بریم سراغ مثالش. اینا رو پاک کنیم یک دیو ایجاد میکنیم با کلاس اوورفلو باکس مثلا باشد. باکس داخل همین دیو یا خط نشته میکنیم یا هر چیز دیگه مثلا لوری هم اون خط خود ویس کد باشد که تولید میکنه. به سراغ استایلیش بریم. این استایلای ما رو پاک میکنیم کلاس اوورفلو ما را انتخاب کرده اوورفلو باکس آسا باز و بسته. اولین کار که میکنیم یک ویت هیت میتیم برش عرض ارتفاع ویت مثلا 200 پکسل باشه. هیتمان 200 پکسل باشه و اینجا اوورفلو تعیین میکنیم. اوورفلو مثلا چه قسم باشه اتو میگیریم که اتومات باشد. یک باردر بهش اضافه میکنیم. باردر 2 پکسل سولید بلک یک باردر تعریف میکنیم. یک پادینگ بهش اضافه میکنیم 10 پکسل باشد. دیگر یک بک‌گراند باشد. بک‌گراند کلر مثلا لایت بلو آبی آسمانی باشد و اینجا تعریف میکنیم. اینجا هم یعنی خط ما را زیاد میکنیم. حالا دیدین یه اسکرول میکنم همین خطمان. حالا با هر شکلی که اینجا مثلا روتو را پاک کنیم مثلا X باشه
سر اوورفلو رو بکنیم. اوورفلو مثلا اسکرول ویزیبل هیدن هر آن چیزی که مثلا هیدن اگه بگیریم همون قدر که خط هست همون رو پوت میکنن دیگه نشان نمیده یا هر آن چیزی دیگه مثلا اوورفلو اسکرول خونه و ویزیبل باشد مثلا ویزیبل کار نمیکنه فقط ما خطمون رو پس نشان میده یا هر چیزی دیگه شما امتحان کنید. حالا می رویم سر فوند و متن. فوند فامیلی برای نوع فوند سایز برای اندازه و کالر برای رنگ. لاین هیت هم فاصله خود را تنظیم می کند. اگر متن طولانی است با الیپس با تکست اوورفلو انتخاب کرد و الیپس میگیریم 3 نقطه نمایش میدیم. حالا یک مثال میاریم. مثلا مثال ما رو پاک میکنیم. فقط کافی است یک پی داخل پی با کلاس تکست باشد. و داخلش خط تولید شده خود ویس کد هم میاریم باقی باشد. سراغ اسفلدیمون میریم. کلاس تکست انتخاب میکنیم. تکست حساب باز و وابسته. این کاری که میکنیم فونت فامیلی گفتیم فونت فامیلی چی کار میکند برای نوع فونت میباشد. مثلا سنسرف بگیریم. سنسرف خطمان اینطوری بولد میشود یک ذره. یک فونت سایز برای اندازه فونت سایز خواب کنیم مثلا 20 پکسل باشه. کلانتر شد بزرگتر شد خطمون. یک کالر بهش انتخاب کنیم که بخاطر رنگدهی همین خطمان مثلا باشد یا هر رنگ دیگه که مثلا سرخ باشد. چند چیز دیگر هم میخوایم بگیم. تکست الاین کارش ای است که خطا رو به طرف مابین میچیند. تکست ترانسفورم کافی الایز باید باشه. اینجوری اول خطمان رو الان میکنه. همچنان لیتر اسپیسینگ 2 پکسل باشد را فاصله دار میکنه. خب بک‌گراند کالر چی کار میکند؟ بک‌گراند کالر برای رنگ ساده پس زمینه گرادین برای پس زمینه مدرن و زیبا و لینیر گرادین زاویه و رنگ ها را تنظیم میکند. بریم سراغ مثالش. این مثال ما را پاک میکنیم و یک دیف تعریف میکنیم با کلاس هیرو یا هر آن چیز دیگه دلخواه. داخل از اینم گرادینت بک‌گراند بنویسیم. بریم سراغ استفادهیمون. کلاس هیرومون رو انتخاب میکنیم. هیرو آسا باز. این کار که میکنیم چی هست؟ یک بک‌گراند تعریف میکنیم. بک‌گراند خالی باشه. می نویسیم برای لینیر گرادینت. حالا یا رنگای خودمان را تعریف میکنیم. علامت نمبر مثلا نه یک 35 دیگری باشد. اول 35 دیگری چسبیده باشد و دیگر باما
مثلا 3 صفر باشد، رنگ سیاه میگیرد و علامت نمبر 06 B6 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 8 اینطوری رنگ B6 D4 ببخشید D4 اینطور رنگ به خود میگیره و کالر بهش اضافه میکنه که بک‌گراند ما معلوم شود. وای الان میبینید یک طرفمون این رنگ شد و یک طرفمون این رنگ شکل آبی و سیاه. کالر دادیم بهش، یک تکست الاین هم بهش اضافه میکنیم که وسط بره. تکست سمتر، تکست الاین هم سمتر باشد. پدینگ اضافه میکنیم با حدود 40 پکسل ضخامت داشته باشه، بزرگتر شود. یک بار در رادیوس گوشه هاش گرد شد. این گوشه ها باردر رادیوس 12 پکسل باشه. حالا دیدیم که یک پس زمینه منظم و دقیق و زیبا. خب بریم به بخش بعدی. بخش بعدی شامل باردر و باکس شادو میشه. حالا با مثال میگیم که چی کار میکنه اینا. یک دف تعریف میکنیم، گرچند همون دف صحیح بود حالا باکش کردیم. کلاس تعریف میکنیم به نام شادو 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 کارت شادو کارت و داخل دفمون می نویسیم کارت با سایه. سراغ استایلش بریم. کلاس شادو کارت انتخاب میکنیم و باز وابسته. اولین کاری که میکنیم یک بک‌گراند بهش تعریف میکنیم. بک‌گراند باشد مثلا واید باشد. یک باردر تعریف میکنیم. باردر قبلا در ویدیو قبلی گفتیم که چی کار میکنه. نقط دور المان را برامو میسازه. باردر مثلا پکسل سولید بلک و سیاه باشد، اینطور یک خط برای ما میکشد. باردر رادیوس داریم. باردر رادیوس 2 پکسل یا 10 پکسل باشه. ضخامتش گرد میکنه این دوره را. حالا دیدید. و دیگر پادینگ داریم. ضخامتش بلند نگذاریم. 20 پکسل باشد. 20 پکسل پادینگ باشد. یک عرض برش میتیم 200 پکسل. 200 پکسل یک تکست الاین بهش اضافه میکنیم که وسط بره. و دیگر باکس شادو که سایه مندازه. هر طرف هر جا بخوای سایه مندازه. باکس سایزینگ باکس شادو البته ببخشید شادو مثلا اولی 0 باشه. از طرف مابین یعنی اینجا 0 باشد، اینجا 4 پکسل باشد. از طرف چپ البته یا همان از طرف پایین 10 پکسل 10 پکسل از 10 پکسل سایه چی میگن اسپرینگش باشه یعنی پخش شدگیش باشد.
رنگش هم RGB این همگیش 0 باشد. بعد 0 اینجا 0 0 یک نقطه با 2 اینطوری عکس‌های یک آلاین آیتم هم بهش اضافه میکنیم سنتر باشه. جاستیفای کانتنت هم سنتر باشه اضافه میکنیم. بریم به بخش بعدی که شامل فلکس باکس میشه که در مثال واضح میگه. خب اینجا چند مثال داریم و تعریف کردیم. یک دف با یا بیاین سرک یا یک دف تعریف میکنیم با کلاس آیتم این یک باشد. کپی میگیریم همین دف را دو بار دیگر اضافه میشه پیست میکنیم میشه و کلاس فلکس را ما را اینجا انتخاب کردیم و قوسا باز و بسته و بعدا دیسپلی فلکس که ردیف میسازه فلکس و یک جاستیفای کانتنت سنتر همون حالا ما را چه میگن وسط میاره و دیگر یک بک‌گراند برش تعریف میکنیم. بک‌گراند مثلا همون سیاه باشه. یک بک‌گراند برش تعریف یک پدینگ 10 پیکسل باشه 10 پیکسل باشه. حالا سراغ آیتم ما میریم و یک کالر اینجا اضافه میکنیم که رنگ خط معلوم شود. کالر واید باشه مثلا. حالا اینجا کلاس آیتم را انتخاب کرده قوس‌ها باز و بسته. اینجا هم یک بک‌گراند اضافه میکنیم مثلا سبز باشد بعد اینکه بردار شود 15 پیکسل ضخامتش باشد و یک باردر رادیوس اضافه میکنیم باردر رادیوس 10 پیکسل باشد. خب اینجا یک گپ به تعریف میکنیم که 10 پیکسل باشد این از هم جدا شود. گپ 10 بریم به موضوع بعدی ما گرید لیاوت می باشد. خب با مثال این رو تعریف میکنیم کلاس ما را پاک میکنیم و جاش گرید می نویسیم. حالا میگیم گرید چی کار میکند و اینها را با کلاس باکس نامگذاری میکنیم. باکس باشد این هم باکس باشد. حالا براتون یادآوری میکنیم که گرید چی کار میکند. استعلام ما را پاک میکنیم کلاس گرید ما را تعریف میکنیم و قوسا باز و بسته. این کاری که میکنیم دیسپلی گرید باشد. خب گرید چی کار میکند برای صفحه بندی دو بعدی این کار میکند مثلا دو بعد مثل فلکس میگم اما با گرید کار آدم کار ما آسان‌تر میشه سازی البته ببخشید و اینجا گرید implement columns به اندازه همان قدری که ما کلام ما بیشتر باشه یا خط ما بیشتر با همان اندازه می نویسیم. مثلا
repeat دو یک اما دو به یک تقسیم شود مثلا دو به سه دو به دو تقسیم شود یا همون یک سه است بار گپ اضافه میکنه فاصله میته 10 پیکسل مثل مارجین واره کار میکنه و کلاس باکس همون را اضافه میکنیم باکس و یک بک‌گراند کلر روش اضافه میکنیم مثلا آبی باشد پاتینگ اضافه میکنیم ما ضخامتش 20 پیکسل باشد تکست سر باشد وسط میاره خطه بوردر رادیوس بهش اضافه کنیم بوردر رادیوس 10 پیکسل 10 پیکسل و یک کالر هم اضافه کنیم که معلوم شود خط مثلا واید باشد حالا اینجا که اینطوری است وقتی صفحه کلام کنیم هم میشود اگر میخوایم که مثل فلکس بار در این هیدر باشد اینجا دو را پاک میکنیم اینجا سه می نویسیم که دقیقا مثل فلکس میشه کار ما را آسان میکنه موضوع بعدی ما عبارت از ترانزیشن و انیمیشن می باشد ترانزیشن حرکت نرم وقت اتفاق میفته که ما ترانزیشن تعریف کنیم انیمیشن چی مانه؟ یعنی حرکت مداوم و خودکار است میشه نرم بزرگ و رنگش هاور مثل دکمه وقت تغییر میکنه یعنی حالا به مثال روشن میشه بریم سراغ مثالش مثالای ما را پاک میکنیم یک بتون تعریف میکنیم بتون تعریف میکنیم با کلاس بیتین اینجا هم آقرمی باشد برمی و یک دف تعریف میکنیم با کلاس فلوتینگ در موضوع کلاس هر اون چیزی که در دلخواهتان باشه در فکرتان باشه آن را علاوه کنید و اینجا انتخاب کنید فرق نمیکنه هر چیزی باشد هر چیزی نشته کنید فلوتینگ باشد اینجا هم فلوت نشته میکنیم فلوت بریم سراغ استایلایمون پاک میکنیم کلاس بیتین ما رو انتخاب کرده اوصا باز و بسته اولین کار که میکنیم بک‌گراند کلر بهش اضافه میکنیم مثلا این رنگ باشد یک کلر مثلا سفید باشد و یک باردر نان باشد باردر نداشته باشد پادینگ بر بر برجسته تر شود پادینگ مثلا 10 پیکسل ضخامتش 10 پیکسل ضخامتش و از طرف چپ راست 20 پیکسل باشد 20 پیکسل باشد باردر رادیوس تعریف کنیم در رادیوس 10 پیکسل 8 یا 8 پیکسل باشد حالا ترانزیشن تعریف میکنیم حال باشد مدتش 0
8.3 اس باشد. اس چی کار میکند؟ یعنی طبیعی و نرم رفتار میکند. یعنی وقتی این طرف حرکت میکنه آرام و نرم حرکت میکنه. و دیگر بیتین خود انتخاب میکنه، بازم بیتین پلاس این دفعه 2 نقطه میمونه و آبر چی کار میکند؟ وقتی بر یک چیزی میریم آسمون از روش قرار میدیم رنگش تبدیل میشود. حالا حالا ترانسفورم میتیم بهش. ترانسفورم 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 چی کار میکنه؟ ترانسفورم وقتی روی دکمه میره 10% بزرگتر میشه. یعنی حالا میبینید مثالش کار کنیم. اسکیل اسکیل ترانسفور اسکیل 1.1 باشد مثلا. اینجا حالا یک اکسشن نصب کردیم که خود به خود تایپ میکنه. ما خودم تایپ میکنیم بازم 1.1% باشه، یعنی 10%. رنگش هم چه قسم باشه؟ یا همین آبی باشد بک‌گراند کلرش و دیگر. و حالا کلاس فلوتینگ ما را انتخاب میکنیم. فلو آسا باز وابسته بک‌گراند کلر بهش اضافه میکنیم. مثلا براون باشه و کلر وایت باشد، یعنی سفید بهش. یک پدینگ یک ضخامت بهش اضافه میکنیم از داخل 10 پیکسل باشه، 10 یا 15 پیکسل باشد. 15 پیکسل باشد. یک بوردر رادیوس اضافه میکنیم. بوردر رادیوس 10 پیکسل باشد. و دیسپلی اینلاین بلاک باشد. دیسپلی لاین و بلاک. لاین بلاک توضیح دادیم یعنی به اندازه محتوایش فضا بگیره، نه تمام عرض صفحه. و اینجا هم یک انیمیشن اضافه میکنیم. انیمیشن فلوت باشد، 1 ثانیه باشد. ایز زن اوت باشد. ایزن اوت باشد و انفاینایت باشد و آلترنیت باشد. و این شکل هم اضافه کنیم، به یک شکل دیگه هم اضافه کنیم. حالا کار میکنیم. انیمیشن اسمش فلوت میشه. مدت زمانش 1 ثانیه باشه. ایزن اوت یعنی حرکتش نرم شروع و نرم تمام میشه. فاینال یعنی تا همیشه تکرار میشه. آلترنیت اینترنت نیست که آلترنیت یعنی یک بار بالا میره بار بعد پایین میاد. و حالا جا کیفریم های ما را تعریف میکنه. مثلا علامه اساین کیفریم کیفریمز فلوت باشد. مثلا فلوت آسا باز وابسته افرام نشته میکنه. آسای بزرگ ترانسفورم باشد. ترانسفورم مثلا ترانسلیت وای باشد. ترانسلیت وای به 0 باشد. حالا همینه میکنیم تو ترانسفورم ترانسفورم
ترانسفورم ترانسلیت بای باشد. ترانسلیت بای اینجا منفی 10 پکسل شود. حالا توضیح میدیم که اینا چرا. در حالت شروع فرام شی در جای عادی باشد، یعنی جای خود هیچ تکرار نشود. خودش باشه صفر، یعنی همونطور در همینجا باشه. در حالت پایان 10 پکسل منفی 10 پکسل باشه. مثلا در حالت پایین میبینید حالا عنصر فلوتینگ هر ثانیه 10 پکسل بالا و پایین میره. حالا میبینید اینجا بچه ها دکمه وقتی روش ماوس میگیریم مثلا ور میشه، میبینید اینجا. بریم به بخش دیگه مون شامل وریبل و مدیا کیوری می باشد که در جریان کار آن را توضیح میدهیم. در جریان مثال حالا یک دف تعریف میکنیم با کلاس responsive کار. حالا داخل این دف یک نشنا میکنیم، مینویسیم کارت responsive. حالا همین قدر سایل ما را پاک کرده. قدر سایل ما را پاک کرده لینک وارد که میکنیم برای وریبل چی کار میکنه؟ این ذخیره رنگ و اندازه ها راحت‌تر تغییر بدیم. دو نقطه میمانیم، رود مینویسیم، رود باز وابسته. اینجا چه قسم وریبل میسازیم؟ دو داش زانو داش مین کلر نام که میمانیم مین بیجی مثلا بک‌گراند باشه. باز دو نقطه اینجا رنگ خود ما را می نویسیم. اف ای باشد مثلا اف سه سی هفت و یک سیمیکولن باشه. همین را کپی کرده سه دانه میسازیم. خانماش را تغییر میکنیم، مثلا کالر باشد. بعد سه دانه یک باشد و این هم پادینگ باشه. این رو پاک میکنیم، پادینگ از پادینگ باشه مثلا 20 پکسل. 20 پکسل باشد. آسمون بسته است. حالا responsive کلاس ما را انتخاب کردم، کی کارت انتخاب کرده، قاستا باز و بسته. ولی کار میکنه یک بک‌گراند انتخاب بک‌گراند مثلا باشه. اولین جا که می نویسیم اینجا بر باشد و قاستا باز. حالا میبینید که از این به ما تولید میکنن، یعنی به ما پیشنهاد میکنن این رنگ را استفاده کنید. اینجا هم میباشد مثلا این بیجی باشه، کالر مثلا ورد باشه. باز اینجا مین کالر تعریف کرده بودیم دیگه. و در پادینگ هم همینطور پادینگ باشه یک بار باز. و اینجا هم پادینگ استفاده میکنیم. اینجا هم اضافه شد و دیگر تکست لاین اضافه میکنیم که سمتر باشه. دوباره با وسط border radius باشه مثلا 10 پکسل.
10 پیکسل باشه و مارجین 20 پیکسل باشه ببرد به طرف وسط. خب حالا چرا کار نکرد؟ بیایم برسیم اینجا خط املایی درست نیست، ببخشید. اینجا رسپانسیو کالر اینجا تو 3 دانه باشه مثلا سفید درست وسط آمد. اینجا هم میدیوکیوری خود اضافه میکنیم مثلا مدساین باشه میدیا مکسوید خودمون می نویسیم. مکسوید چیست حالا؟ برای موبایل مکسوید و برای کامپیوتر مینوید میگیریم درست تنظیم شود دقیقا اندازه این مثلا مکسوید 2.600 پیکسل باشه 600 پیکسل 600 پیکسل و قاصا باز وابسته. اینجا چی کار میکنه؟ همان رسپانسیو کارد ما رو انتخاب کردن و حالا یک بگراند بهش اضافه میکنیم بگراند کلر مثلا باشن اینجا کلر بهش اضافه میکنیم کلر واید باشه. حالا این را بزرگ کرده حالا سیاه است. وقتی که کنترل شفت برای پیچق بگیریم اینجا یک صفحه دیگر رو باز میشود به خاطر تنظیم تنظیم در موبایل کمپیوتر و تبلت. حالا من که آماده میرم اینجا پکسلش نشان داده میشه من کوچک کرده میرم در 500 از 600 پکسل و پایین رنگش آبی میشه. خب یک مثال دیگه هم از این کار میکنیم و تمام. این داخل دیومون همینطور باشه کار این را پاک میکنیم یا نه همونطور نباشه پاک میکنیم مثال جدید می نویسیم دف تعریف میکنیم با کلاس کانتینر در داخل یک دیو دیگه به نام با کلاس کارت ایجاد میکنیم کارت همانطور یک اجزای تعریف میکنیم داخل اجزای کارت اول می نویسیم کارت اول باشد داخل پی و یک پی تعریف میکنیم این یک کارت نمونه نه هست حالا همین رو یک کپی گرفته یک کپی از میگیریم و پیست میکنیم یک مثال دیگه بنویسیم حالا چرا کار نمیکنه نمیدونم یک دیو کلاس کارت حالا سه دانه کارت شد ما نمیخوایم سه دانه ما دو دانه میخوایم حالا سراغ استایل لیهی میریم استایل های ما را پاک میکنیم اولین کار که میکنیم یک بودی تعریف میکنیم بودی اقصا بازو بسته
یک مارجین اضافه میکنیم. مارجین 0 باشد. مارجیناش فونت فامیلی سانس باشد. مثلا تعیین میکند. بک‌گراند مثلا علاوه نمبر F3 F3 F4 و F6 باشد. و دیسپلی را فلکس میگیریم. دیسپلی فلکس را ردیف میکنه، یعنی یک رنگ میچینه با صورت عمودی فلکس باشد. دیسپلی فلکس باشد. جاستیفای کانتنت سنتر، همه چیزای ما باید با وسط بره. جاستیفای کانتنت آنلاین آیتم سنتر از نظر چه قسم براتون تعریف کنم؟ از نظر همه چیز این که بیخی یه آنلاین آیتم سنتر میشه، وسط آنلاین آیتم سنتر باشد. هیتش هم حالا سایت VH میگیریم. بریم سراغ کانتینر ما. کلاسیک کانتینر تعریف میکنیم. سابورس این کار که میکنیم این هم دیسپلیش فلکس میگیریم. فلکس باشد. گپ 20 پیکسل باشد. 20 پیکسل. سل فاصله میتابه ایشان. فلکس رپ باشد. فلکس رپ باشد. جاستیفای کانتنت هم سنتر باشد. جاستیفای کانتنت هم سنتر. بریم سراغ کارتای ما. کلاس کارت انتخاب کرده. آواز وابسته. بک‌گراند واید باشد. پدینگ بهش اضافه میکنیم. نظر بردار یا برجسته شود. 20 پیکسل شود. وارد رادیوس هم اضافه میکنه. این 10 پیکسل باشد. 10 پیکسل باشد. باکس شادو هم اضافه میکنیم. باکس شادو از طرف کل صفر، از طرف چپ و راست 4 پیکسل. بخشودگیش 8 پیکسل باشد. 8 پیکسل باشد. 8 پیکسل باشد و RGB باشد. رنگ RGB انتخاب میکنیم. صفر باشد. صفر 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 باشد. 0.2 باشد. شیشه در شود یک ذره. دیدید مشاهده میکنید. و دیگر یک ویت اضافه کنیم بهش. ویت مثلا عرض برش 250 پیکسل باشد. و دیدید یک اکسترا لاین بهش اضافه کنیم. اکسترا لاین مثلا سمتر باشه که خطایمون بره وسط. اکسترا لاین سمتر باشد و ترانزیشن اضافه میکنیم بهش. ترانسفورم باشد. ترانسفورم 0.3 ثانیه باشد. ایز باشد آرام حرکت کند. و حالا ما کاردمان را هاور میتیم. وقتی که ماوس سرش بره یک رنگ شد. دست کارت 2 نقطه و هاور.
کار شود. also باز وابسته ترانسفورم شود. ترانسفورم نشته میکنیم. ترانسفورم اصل وای باشد به شکل وای بچرخه. وقتی که سرش وقتی که ماوس روی کارتا بردیم یکم شور میخواد. حالا منفی 10 پیکسل باشه. پیکسل باشد و دیگر میدیا کیوری بر موبایل کامپیوتر و تبلت مثلا ساین ما ساین نشته میکنیم و میدیا باز مکتوب بهش اضافه میکنیم. مکتوب مثلا 768 پیکسل باشه. آسمان باز وابسته دست کارتمان را انتخاب میکنیم. باز بسته یک بیت بهش انتخاب میکنم. این دفعه 100% بیت بگیره. باید 100% بیت 100 برش اضافه میکنیم و همین دور تمام است. حالا میبینید صفحه بزرگ کنم روی کارتمون ماوس ما رو میبریم اندک زوم میکنه خدا اسکیل میبینید. حالا در بخش کنترل شفت آیا میزنیم. حالا میبینید کیوریمان درست کار میکند. وقتی که از 768 پایین بیایم زیر به زیر میشود.